أجركم على الله. مولانا إمام زين العابدين سيد الساجدين عالم انسانیت انسان کو بحث و گفتگو باندې انبیاء عالم اولیاء عظیم هستیم سجل لقب مسون سجل که لقب کو نصیب مسون مکف زین العابدین و سید الساجدین زردک دنیا و ما فیها کتفری بنیت به هستیوسی سانت ساق خدای عز و جل بندگیت سانت عبادت سانت سجدت تا قیامت کنن تو زین العابدین عبادت کن گرمی زینت و زیور سید الساجدین سجده کن گرمی سردار و سید و آقا و مجوزم یعنی میفهمیم سبق این جنت کو تمام دنیا قیامت کتب دلیت بی امام احساق عبادت بندگی جنت الفردوس کتب دلیت بی امام زین العابدین زبد احساق خدای استعدادات بندگی عبادت سجدہ شب روزہ لیکن عزیزان کو نیاننا باید سوچ دے کی ضرورت ہے ہر صورت ایک موضوع کی سید الشہداء شخصی یہ عظیم انقلاب کو یہ عظیم نہضت کربلا کو یہ قیام کو یہ عاشورہ کو یہ جنگ کو سطحی یہ انقلاب پر برپا جس پر بھی نتیجوں چیزوں آخر نتیجوں بارتن فائدوں چیزوں اور ایک ضرورت خصوصاً جوان عزیز کو میں فہرست طور کا فائدے کرنا فہرست طور کا دوسرے دون چپو نجات اسلام جن سید الشهداء قیام دست به اتحایدون چپو اسلام لنجات تو اسلام لآزادی تو اسلام بنی امیت بی چندان مقنر غارین اسیر سنسیلتا دی اسلام کی تھی بنی امیت اسیری شدان آزادی تو نجات تو دونشدان چپ و مذهب تشیع لا قوت و باور رمزوس مذهب تشیع لا رمزوس قوت منز مذهب تشیع و پایدار وجود مذهب تشیع تمام مذاهب گمیها ایک روح روان حساب کو تمام مذاہب گامی کا لب لباب حساب کو تمام عالم انسانیت لو مذہب تشیع ایک تحقیق و غور فکر جایتی دل لمحات نون تنجز دون چپو ماتم سرا دنیا جنو غور پر ضرورت سید الشهداء شخصی انقلاب و برپا دست به پایدون در چیپو مرکز امر اهل البیت که دور منطق و ماتم سرائنی دنیای کلا و کن تعداد ماتم سرا جالب بی دو حسین ابن علی شهدین نهضت بی پایدون شدان چیپین شیر علاقین 285 ماتم سرا حساب جانب 285 ماتم سرا چه علاقه چه اسکار دو بار ایران گرین عراق نجات هندوستان کل قائرات کلدارون دادا ماتم سرا برباد است ماتم سرا جاسون
دو حاضر به عنوان مرکز دینی، مرکز معارف اسلامی بیان جایب کی، تمام امر و نهی بیان جایب کی، تمام توحیدنا، نبوتنا، تمام آیات الهی بیان جایب کی. در مرکز چکن دی ماتم سرازر ویکو جوف جاسون دوشدان چکو کسل جو منبع ثواب حسین ابن علی شخص محیات الشخص منبع الثواب یعنی ثواب یوم تجمک دی ماتم سرو ثواب یوم تجمک این عزیزان غالب بزرگتر دونستان اشاره دین اونسه خلوص قلبی که گیریم نم ماتم سرین طلبن کو قدم حساب کو اجر و ثواب قدم لدی حساب کو دو خدای سمزاد کو کان موزن دو به تعداد کو ایوا یعنی اوسه 70,000 قدم چی اجر و ثواب کو حسین ابن علی مجلس امنا یا نم جمعت ماتم سرین طلبن کو قدم لدی حساب کو دست حسنه کر کو تا 70,000 حسنه جو دو لمی گربی حساب کو دیگر دو سنه سلوان اجر ثواب کو کار لخصو نادیس بی اجر ثواب کار لخصو ازدوگین دو بی اجر ثواب کار لخصو مرسیان لوها زربی اجر ثواب کار لخصو مایت بی اجر ثواب کار لخصو قصه نادش معارف اسلامی مسائل دینی حفظ بستی ثواب و کارلوکسو مواجد به ثواب کارلوکسو دانو ثواب کارلوکسو آخر لب زیارت ثواب و کارلوکسو تبرکات ثواب کارلوکسو اول آخر کلمت با ثواب و اجر نبیان جمعت ده جسد الشهداء شقت قیام قومی عظیم نتیجه شدار این حسین سدنی آدم انسان دل فرید آدم تشیع فرید دل منبع ثواب چمیک چک حسین شخص محیات شخص ثواب مرکز چک ثواب دل دون چک حسین سا آمده بسشخص دوشدان چکو محبوبیت اهل البیت حسین بن علی قیام به وجه سکا اهل بیت تمام افکار مسلمین محبوب سن عشق و محبت ارکلوب لین دوبارا سن برعکس یزید پلید و بنی امیه تمام افکار مسلمین و نفرت ایجاد شد دو کارشد زبان چی بری دو زبان یسو بری 100 سال بری نه 1400 سال دین تک تا قیامت تک یا تکلیف کچری وانا مبلغ جامعة الازهر مصري استاد چکن اهل سنت ممكن وهابي بيكو عبد الوهاب كسدرت لعن الله الفسق والفساق لقد سودوا صحائف التاريخ وسجلوا على انفسهم الجرائم الكبرى التي لا تغفر ولا تنسى خدای لعنت کو ده فساد و فتنه ایجاد بیاید ده افراد کو دو قسم که یزید پلیدی یعنی تمام عالم انسانیت در میدان کنونو صفحه تاریخ و نقدس تاریخ لمون کس نقدس و دل جرائم که خواهدیس زمرین چوست و دی جرائم و تا قیامت تمت و عبو زنگامت و جد بسامت دوشدان چیب و عزیزان کن تحول فکری این
تحول فکری، انقلاب باطنی، فکری میدان پنو تحول پیدا شد. حسین دی انقلاب بوسی کل کائناتی مختلف ابعاد مسلمان کنی فکر انقلاب پیدا بس. تمام مسلمان گامی عقل ببینو تحقیق جایت بی دسوت کو حسین سے تمسن شخص. تمام افکار مسلمانان واقعا غور بی ضرورت ہے. یا عزیزان کن جناب سید قطب کی مصری مفسر و معروف عالم چکین حس زدن دی آیه مجیدو درسیلو. دی آیه مجیدو خدای عزوجل سی قسم می‌خورد انا لننصر رسلنا والذین آمنوا في الحياة الدنيا والآخرة. ما يسي مسند والرحب غيب پیغمبر كلنا ودون مؤمنين كلنا ما يسي رحبين هم دنيا دينو هم قيام الله. دي مصري عالم بوسي دي دربك بيان ده دي آية مجدو بنو خدای عزوجل سے قسم می‌خورد ما یسے انبیاء کل روح دینده. لیکن بظاهر تمام انبیاء یا پھر منفو دشمن کل سے شہید بسد. انبیاء منفو زندہ شدوم در زبان بسد. انبیاء کل منفو شخص سنن کا مبارک بدن شغل کنوز بکسد جسد و ده حسابو بظاهر شهید بسد. چی دست روح سو چی دست روح و کنک و یاری سو. لیکن مدقوة تفسیریم ده طرف بیان بید. عزیزان کن دی ظاهری بدن کو دی حاکی بدن کو جامعه نیست نزول زنده تو که دی بدن کو کت کنم نکت کو دو معیار بین. لیکن دار و مدار کو به هدفنا به مقصدنا به تمنانا به چی مقصدی که دی جنب انقلاب کو برپا بسد. دار مقصد کو بر زمانی دشمن کنه دسه تکراو سنسد. دار هدف کو بری دشمن کن بر علیه دی پیغمبر این یا وسیعین گل این دولت قیامین لغزد. ده هدف کو دو کامیاب سوزنه یا صحبت دولت دار گسد. دولت دار گسد. یعنی خدا پر کسل میمد وقتی که نمرودی سی حضرت ابراهیم خلیل الرحمن من حملا زادروک شم سخت زادروک شم سخت دولت مدنسه دمو مثل پهان تخبو مدلوم کو دولت جناب ابراهیم خلیل الرحمن حضرت ابراهیم من پانس دنیا دو غوبت به ضرورت شد. آیا خدا سی ابراهیم لروح بیسا یا نمرود لروح بیس؟ خدای عزوجل سی حضرت ابراهیم سری در بحانتو یکی دم موگم ما گلستانی که بدل بیس من دکتری که بدل بیس. آیا ابراهیم لروح بیسا یا نمرود لروح بیس؟ آیا نمرود نابود شما یا ابراهیم دنیا لطوریو نمرود نابود شما که تمام فکر تمام دم خونسا شما دولتو با خدای عزوجل سی حضرت موسی نون فرعون قضی دنیا نساون لمشهور معروف حضرت موسی جاپنا و جاپر بنی اسرائیل بی قوم کو فرعون سی فرعون مقبوسی عزیت و آزارنا تکلیفنا قتلنا حضرت موسی شهید بیاید پی ده گوششین دنبالیت خدای عزوجل سی گول روح بیس موسی روح بیسا
یا فرعون رخ الله اکبر یا تمام موسای مقبول دریای رودنیل آگه بارزون سے حضرت موسای قوم کو بھی معمولی اونچ پھانسیں دل چوزن مسوں تر و تازہ کھڑے آگے بارزون لیکن فرعون مقبول 6 لاکھ و دون کھری محافظ 70 تمام افراد گما 1-2 منٹ اندر شیگا نمجور دا دیو گدنیو لقمه عجل سو لکسل محمد و آل محمد بلندر سلوات خدا این سحمزاد دو رخ بسرولی بس موسیٰ اللہ رخ بس نابود بسروزم دشمن کو نابود سن دونوں تو پر پیغمبر گران قدر اسلامی فیقو شهید دارد کفار قریش چند حساب جد و جهد چند حساب کوشش لیکن آخر نابود بسروزم قریش کن کفار کن نابود سن خدا سے رخ کو پیغمبر لا رخ گس حتی ده تحسکم تم جلا یا عجب لکسل اور فکر بیزر رجل لکسل الله اکبر لکسل در مولا شمعت اليبنا وكوالين جسنا اليبنا دقل إبراهيم در مو قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم لما كان قلستان سن يا إبراهيم يا سلامتكم دو كوين بدر مولا تعجب لكسل دریای رودیم چوین لیکن چون شان یرا عقل یرا سلوک یرا کار کاری بی خدای عز و جل سی موسی نقل گنن پیاس آگه پارسو فرعون مقبوله دین کن منم خدا حکم داد اتیام اروانسو درولا خدا دوک زن دوکا درول زن درولا ده تحسکم به تم چد تحسکم به دادر کنجو کل سوق یا کل شنگ یا خدای سمزاد به تحسکم ده حکم ده ده غارب نسون بی شقی وقت بلو پیغمبر نے اے صاحب کو غارب نازون کفار کن پیغمبر شہید بنا علا غارز گوے کھا لیکن غارب نازون سانتے حساب کو بسد گویا سال کی حساب کو نقا خوش حشنان تقسم تقسم ده حساب کو تقسم کولا ممکن سن دین دار سن سے دین اگر سن جون گانا تار کن چارو کن ولیکن نامجون شخصیت کا نبس خدا سے کوئی پیغمبر کو محفوظ بس سید قطب یا عالم بدر دولتوں کا سید الشہداء حسین ابن علی اگرچہ بظاہر یزید جل اگرچہ جسمی تولی کا اگرچہ بظاہر میدان کربلائنو یزید پیروسو لیکن حسین مقصد کو چین پا سید الشہداء نبی عدب کو چین پا حسین ابن علی کا مقصد کو بردی جنگ وسط سرپا حسین مقصد کو کامیاب سو حسین هدف کو کامیاب سو حسین آرمان کو مکمل سو حسین هدف کو مکمل گانا حسین ابن علی شاپه دی مقصد تنگو هدف کن یعنی جان مقصد چی فرستد زندون مکمل گانا دی انتق تنمن پو کلی خاطر کا کل کائناتینو آشوری جانا جلوس کمت لکسل دی جلوس کو چین حسین کامیاب سو وی بھی نمونہ و نشان ان بر محمد و آل محمد صلوات جرمنی مورخ چیز دارد دی مجاهد اسلام پرسی در امام حسین دفعه اشاره بسه. 'دی مجاهد اسلام پرسی
تمام عالم اسلام مسلمان کل در اسمنس که ظالم و جور و ستمگر حق و حقیقت ندسه اصل ندسه تکراو کسبایتی حق خاموش بیالا حق نابود بیالا جنگ اسناره حسین سو دنیا لغمنجوس که در حق مقابل اون که در ظالم ستمگر کو مثل در بومی در تکرون صحب این مثل در نسی شب صحب این خلوم که اون زنک تباه نابود بسر فرمایتی دین کائنانی رو تسناره آیت دنیا در برینو حسین من تحب بلند یا یزید من تحب بلند دو حسین نابود صحبتی دو اشاره این مگنده حسین سبکار کانفرانس بیلو ملک بری تمام مذاهب گامیر مشایخنا اسکالار کنم علماء کنگم و دم سے 600 سجد الشهداء أبا الأحرار محسن إنسان جدد فضائل كن بيان جس عجب أخي حيران غاية بيان كن لتصل شعران حيدر قرار اے حسینی زستوں سے اگرچہ خودی منصب پو خودی دین پو خودی چھس پو خودی عقیدو گاری دنیا بحث مامد لیکن کو شرب الفاظ بیا اندازہ دو حسینی و ضروری ان زبانی تو حسینی ضرب فائدہ مد عملی حسینی گارگست کردار کو حسینی گارگست رفتار کو حسینی گارگست نیم پہ نازو حسین رنگ ندر لفت المنی چون برگست چی بہترین و تمام گمز یزیل بکا سید الشهداء شافی دی انقلاب کنم حسین دی نهضت پر استقبال کنم دنیا اگر باقا بر جایت ناری حسین بحکت و بدولن لجت لے یتونگا میں سبق میں نے لکا سال دی سجد و قطب سزر 40 دی جلوس کو فاتح الشام فاتح الشام حضرت زینب بن زین العابدین پیروزی علامت 40 جلوس کو كل الدنيا ديكها 40 كل الدنيا عاشوراء الرهبر المعظم انقلاب اسلامي اران نريد بيان له كسل وطا 40 دي عاشوراء بنا 40 بو عالمي السطح كل كائنات برقاء سوسة وفي آخر تقرمان فوق عالمي سطحك كذلك دنيا شاركس آل محمدي الشعمانيس كل كائنات بحكومة الله أكبر كل كائنات بحكومة آل محمد سي لكسل خدا موجود نبي كردار بحاكم سنس حكومة بيت كردار حسين حاكم سنس كائنات بحكومة بيت عاشوراء و40 ديس كل كائنات تمام ذلك حكومة انت بلا محرمينو دي دس دين بمينو أسير ممالك دنقامينو حسين تذكرة دوبك علاوة سبنا هندنا إيسا يوسن حسين شعبي آشور زالة تذكرة دس بحكومة مينا لك صل بحسين حكومة تمام كائنات كشاي سوزيتي علامة مينا لك صل محمد وآل محمد صلى الله بس عزیزان چمچوس بخچی سیزر بخچی سی
تمام جرگانی معاشرت چکیت لیکن اهل پاکستان فر عاشورا نسیت محرم عاشورا اسد عاشورا لیکن باید به باوجود کردار با کما حقوق حسینی کم تونه میتوان عزیز کن یا بزرگ کن جو یعنی فر کافی باید جاننا سوچ کے تزمت یعنی کردار با حسینی باری کی اشد ضرورت است مولا امام زین العابدین اسیری عالم انسان حقانیت دنیا لوحن چوس اسیری میدان بینسان انقلاب چوس تحول فکری چوس نون آگاهی کو چوس وقتی که جون